خواهد شد. اما امشب هم در خدمت آقای دکتر مسعود عارف نظری هستیم، متخصص ترانس پرسونالیتی سایکولوژی. درست میگم آقای دکتر؟ ترانس پرسونالیتی سایکولوژی. خیلی خوشحالم که میبینمتون. آقای دکتر امشب شمع با خودتون آوردین. جریان این شمع چیه؟ چرا خاموشه؟ بله. این شمع الان هم سرده، هم خاموش، هم سرده، هم خشکه. بله. ولی وقتی که روشنش میکنیم این گرم و تر میشه. روشن میشه؟ بله روشن شد. خیلی خوب. آروم آروم میبینیم که داره گرم میشه و تر میشه. خب این دقیقاً وضعیت بدن ماست. ما وقتی که به دنیا میایم، یک کودک گرم و تره. وقتی که کهنسال میشیم و دنیا رو ترک میکنیم سرد و خشک میشیم. یعنی در پیری ما سرد و خشک میشیم. بدنهای مختلف، انسانهای مختلف، مزاجهای مختلف دارن، طبعهای مختلف دارن. اما تمامی این طبعها در حدی گرم و تر هستن. اگر بخوام مثال بزنم، ما شمع‌ها به قطرها و به اندازه‌های مختلفی داریم. بله. ولی همه اینها وقتی که روشنن گرم و تر هستن، وقتی که خاموش میشن یا میمیرن سرد و خشک میشن. خب یک شمع وقتی که در تعادل خودش قرار داره بهترین نور رو میده و بیشترین عمر رو میکنه. بله. ولی اگر ما این شمع رو، حالا من نمیخوام استودیوی شما و چیدمان وقتی که کج بشه، بله. آروم آروم این کج میسوزه، ضایع میشه. بله. و عمرش خیلی زود به پایان میرسه. این در مورد بدن ما انسان ها اتفاق میفته. هر انسان یک طبعی داره. بله. مثلا فرض کنید ما طبع تر و گرم داریم که مثل بهار میمونه، گرم و خشک داریم مثل تابستان، سرد و خشک داریم مثل پاییز و سرد و تر داریم مثل زمستان. بله. اینها رو خب بقراط و به تبع اون بوعلی به عنوان دم و صفرا و سودا و بلغم تقسیم بندی کرده. هر کدوم از ماها آقای ضابطیان با یک هدیه‌ای به دنیا میایم و با یک جغرافیای بدنی، با یک ترکیب ژنتیکی به دنیا میایم. من برای بینندگانی که از این برنامه دارن برنامه رو نگاه میکنن خیلی مختصر بگم که ما اصلا صحبتمون راجع به چیه. صحبت ما راجع به این نیست که ما اگر از بدنمون خوب مراقبت کنیم روان سالمی خواهیم داشت. اگر نتونیم از بدنمون خوب مراقبت کنیم داریم فشار مضاعفی به بدنمون میاریم. این فشار مضاعف رو در اصل ذهن باید جبران کنه. وقتی که ما نمیتونیم نیازهای بدنمون رو درست برآورده بکنیم ذهنمون رو درگیر میکنیم. یعنی ساختار روانمون مجبوره که بیاد فشار مضاعفی بگذاره که اون بدنی که از تعادل خودش خارج شده رو به تعادل برسونه. ذهن از مکانیزم های دفاعی استفاده میکنه، از فرایند تفکر نخستین استفاده میکنه و اینها مقدمه بیماری ها هست. آقای دکتر ما اینجا داریم در کل برنامه در واقع روی مفهوم آرامش و مفهوم فکر کردن، درست فکر کردن تلاش میکنیم که این مفاهیم رو بتونیم بهتر ارائه بکنیم. آیا آنچه که شما میگید ارتباط مستقیمی با این دو مفهوم پیدا میکنه؟ بله ارتباط مستقیمی پیدا میکنه به این معنی که یک عقبه تاریخی اگر ما بخوایم بگیم از زمانی که دکارت اومد و این جمله معروف می اندیشم پس هستم رو معرفی کرد و شد اساس فلسفه اثباتگرایی مدرن، اساس تفکر علمی مدرن. آروم آروم بودن ما انگار خلاصه شد در افکار ما و این آغازی بود برای دوپاره شدن و دوشقه شدن ذهن و بدن از همدیگه. این جمله صحیحی نیست که من و بدنم فکر میکنیم پس هستیم. ما اگر که بخوایم در نظر بگیریم دو جور هوشمندی داریم. یک هوشمندی شناختی هست و یک هوشمندی ارگانیک هست یا بدنی و اندامی. ما در جامعه صنعتی، در جامعه مدرن، در جامعه شهرنشینی هوشمندی شناختی بیش از اندازه بهش تاکید شده و ما بیش از اندازه در
قسمت سرمون حبس میشیم، فکر میکنیم که تمامی بار رو باید مغزمون بکشه. ما به انداممون به شکل یک هودجی، به شکل یک قایق، به شکل یک نمیدونم، به شکل یک باربر نگاه میکنیم که انگار داره شاهزاده مغز رو حمل میکنه، در صورتی که اینجور نیست. این یک خطایی است که در جهان جدید اتفاق افتاده. بسیار خوب. فکر می‌کنم برای این ماجرا باید یه مثال هم بزنید.